خود مایوس نباشیم. خداوند خودش پلان خدا بهتر میفهمه. ما شما بنده عاجز هستیم، کار خدا میکنیم. باقیش پروگرام رشته سخن با دست دکتر صاحب برکت الله دانشور که همگی ما شما الحمدلله با شخصیتشان شناستیم. خطیب مسجد ابوبکر صدیق رضی الله عنه هستند. در این زمان پروگرام فلا را در تلویزیون ایمان پیش میبرند و سابقه کارشان و علمشان کلگی الحمدلله خبر دارند. از دکتر صاحب خواهش میکنیم که به پروگرام پیش ببرند و شما 30 دقیقه وقت دارید. الحمد لله و الصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. اولا افغانستان گرفته است عبارت از مسئله حنیفیت است. ما زیادتر معلومات در خدمت شما روش بیایی که نظریات حنیفی ها را به شما تقدیم میکنیم. البته مراجعی که از این استفاده شده مراجع بسیار معتبر است که ما شاید که یک عده نامهای مراجع خدمت مؤکده است. چرا سنت مؤکده؟ در اینجا ما دو دلیل داریم. یک دلیل در سنت و حدیث نبوی، در آنجا میبینیم کدش مختلف است، فرق نمیکنه. اما ما چون مذهب یا اختیار به اصطلاح اجتهادی که ملت افغانستان گرفته است عبارت از مسئله حنیفیت است، ما زیادتر معلومات در خدمت شما روش بیایی که نظریات حنیفی ها را به شما تقدیم میکنیم. البته مراجعی که از این استفاده شده مراجع بسیار معتبر است که ما شاید که یک عده نامهای مراجع خدمت شما اینجا بگیریم که از کجاها می مسائل گرفتیم. زیادتر کوشش کردیم که از کتب کلاسیک فقهی خود فقه حنیفی موضوع استفاده کنیم. اما آمدیم سر خود مسئله تراویح. در مذهب حنیفی در تراویح را میگویند که سنت مؤکده است. چرا سنت مؤکده؟ در اینجا ما دو دلیل داریم. یک دلیل در سنت و حدیث نبوی داریم و یک دلیل در اجماع صحابه و خلفای راشدین داریم. دلیل اول است که همه شما این روایت رو شنیدین که زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در شب‌های آخر ماه مبارک رمضان روایت شده است که همه شما بارها شنیدین از خطباء علما که یک شب در مسجد تشریف آوردن و نماز بسیار طولانی خواندن و بعدا مردم که خبر شدن که از این نماز باید از این کیفیت و از این برکات استفاده کنیم، در شب دوم مردم زیادتر جمع شدن و در شب سوم زیادتر. همچنین بعد از اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم این مسئله دید که مردم اینقدر جمع شدن و اگر مداومت میکردن این کار، او وقت اشکال در مسئله فرضیت پیدا میشد و برای امتش مشکل بود. از آنجایی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین است و نمیخواست که سر امتش مشقت شود، روی همین اساس است که در شب سوم حضرت پیامبر از خانه بیرون نیامد و حتی یک عده مردم در پشت دروازه های خانه یا در همونجا به حالت صاف کردن گلوه که به نام تنحنح میگن در حدیث آمده شروع کردن که یعنی وقت نماز است. اما پیامبر از خانه نبرآمد. زمانی که در نماز صبح شد تشریف آوردن، بعد از نماز صبح روی خود طرف مردم کرد، گفت من کاملا مسائل ما را آگاه می ساختین به آمدن مسجد من فهمیدم، اما نیامدم نخواستم که مبادا این نماز سر شما فرض شود و شما مشقت گرفتار شید. همین طبیعت زنه به ملت خلق کرده. یک عذر است که نباید یک خانم‌زایی روزه بگیره و اگر روزه بگیره روزش هم درست نیست، باید قضایش را بگیره و در این وقت یک گناهی را هم مرتکب میشه. عذر دیگه دومش است که او کسی انسانی که عذر داره و او روزه باید نگیره لکن قضایش بگیره. او عذر مریضی های است که در ماه مبارک رمضان برای یک انسان پیش میشه. این عذر است که میتواند روزه نگیره و باید هم نگیره، برای که مریضی دوا کار داره و علاج کار داره، لکن عذر است که او باید قضایش بگیره.
عذر دیگه است که کسی که عذر داره که روزه گرفتن نمیتونن لیکن قضایی هم نداره. او برای کسایی است که به سنهای بسیار بزرگی قرار دارن، زن و آمد و همچنان کسانی که مریضی هایی دارن که دکتر برای اونها اجازه گرفتن روزه را نمیده، مثل مریضی هایی که در اینجا باز سرش اشاره میشه. این مردم و این گروه از مسلمان ها روزه نمیگیرن نسبت به عذر دائمی که دارن، لکن در مقابل یک روزه یک مسکین طعام میدن، نان میدن. با میکنید چون شما سفر میکنید برید به ترکیه، سفر میکنید که اجازه است که بخوریم و با دو قضاییش بگیریم. در مسئله سفر بسیار زیاد در بین جامعه افغانی مشکلات زیاد است. میگن سفر خوب و نصابت کشیده چطور میرفتن و خر میرفتن و اسب میرفتن و زحمت ها. این در اسلام، در فقه اسلام، در مسائل روزه وسیله قابل بحث نیست که شما با کدام وسیله سفر میکنید. با طیاره سفر میکنید، با موتر سفر میکنید، با بادی سفر، هیچ قابل بحث نیست. بحث سفر است. مجردی که از خانه شما به نیت سفر بیرون میشه، به هر وسیله که سفر میکنید شما مسافر هستید. The topic at hand with respect to the month of Ramadan is achieving a work-life balance. Now, this seems both a very popular topic when we deal with what is referred to as positive psychology and these attempts to maintain life. Work-life balance is something that is of essential importance, and it's an issue that impacts many individuals. If you work in Silicon Valley, if you work in the corporate world, wherein I spent a number of years, you see that one of the challenges for individuals, for workers, is achieving this work-life balance. In other words, what this really means is how am I able to both enjoy life as such and at the same time be able to earn a living, take care of my health, spend time with my family, have friends, have some hobbies, and when you start counting it, it seems to be a lot of things that we must do. Some of it is genetic. Some of it is the stress in the environment of our families. Some of it is this desire to be perfect in everything. Because you want to be perfect in everything, you delay it. You cannot really comprehend the possibility of doing a little less than a 100% on an exam or something like that. Some of it is genetic. But the limitation of time is itself not a problem. The problem is us not understanding time and not knowing how to use time, right? Because we all have sufficient time. The issue is, what is it that we are prioritizing? What we family into community. And here's the key thing. All of these are counted as spiritual acts. اول پروگرام ما چند لحظه باید در مورد تلویزیون ایمان صحبت میشه. برای اینکه تلویزیون ایمان یکی از اسپانسرهای از این برنامه است و قراره که ببینید فقط 5 دقیقه درباره این برای شما صحبت میکنم. تکرار اثر است، اگر شنیدیم گفته افشاری ما تلویزیون ایمان جان است. و معلوم میشه که برای کل عزیز است و کلتان اکثرتان منبر از این تلویزیون هستید یا به شکل سپورت شماست که تا اول زنده است. و بسیار کوتاه میگم این کمیونیتی فریمانت الحمدلله تا جایی که ما کل ما میفهمیم اینمی چهره‌هایی که از به اجتماع جوان‌ها کل یک جای شدن و بعضی فعالیت‌های را برآن انداختن که امروز الحمدلله دامنش به جای دیگر رسید و اولین چیزی که ما برآن انداختیم در اینجا به نام مرکز تبادله افکار اسلامی بود که اگه اشتباه نکنم در سال 20 سال قبل بود و خود استاد فضل‌غنی جان هم در مجلس اشتراک داشتن، شعیب جان، دکتر صاحب مجددی، فریدین جان مجددی و دکتر صاحب دانشور. همین کسایی بودیم که ما به حساب در ابتدا خواستیم یک کار کنیم. باز مرکز تبادله افکار اسلامی توسط برادر ما اصلا دکتر صاحب بنده حقیر و فقیر و شعیب جان مجاهدی، فریدون مجاهدی و دکتر صاحب ارشد شاه ما همین اساس از این گذاشتیم و اولین برنامه خود ما در فیلمینگو گرفتیم
که یک قسمتش انگلیسی بود یک قسمتش فارسی و بعد از اون برنامه دوم گرفتیم باز مسائل تجلیل مولود شد و این دوام کرد و از خود از این بعد شد که معلم از باج داد. معلم همین مجمع مراکز اسلامی که ما شما میگیم که علما درش است، اینا کلش فقط در گرد نمو فکر جمع شدن، یکی چقدر فعالیت دارن ندارن، اما شکر کنیم که همین علما موجود است و کسایی که امروز شما نامه‌شون در این لیست می‌بینید با تفاوت چند نفر که کمبود است که جایشان خالی، این همین علمای ماستن. ما خارج از افغانستان صحبت نمی‌کنیم، این کسایی هستند. جوانای ما خاله بسیار کم متاسفانه پشت دین میرن و اگر میرن هم از چینل ما نمیرن، از چینل‌های دیگر میرن. از او خاطر ما رو باید همیشه قابل قدر است، یک قدر عملاتی که سرزیان میشه والا باور کنید هر کس باش اعلام میده کار دیدن. ما غالبا نامش نمیگیرم. ما گفتم که پسر چی میخواد بخوره، گفت هر چی بخوره نمیخوام عالم دین شود. گفت چرا؟ گفت شما عالم دین ببینید اینجا پیسه خود با مشکل پیدا میکنه. واقعیت است. هر چیز ما شما دین است، مرده ما دین است، ما دین است، کل کار ما دینی است، اما عالم دین در این قسمت ما غیر خدا دور از آزرا، دور از کسایی که احترام دارن. خوش میشیم که به نام ملا و چلی و آخوند دو بخورن. البته ملا بودن ما اینجا زیاد صحبت نمیکنم، خبرتان میگم ملا خودش یک رتبه علمی است. مثل که شما پی اچ دی میگه یک کس باید تشریح کنه که ملا واعظ کاشفی، شما میفهمید چی کار کرده؟ خب ملا را که رقمی که بر ما کسایی که معرفی میکنن از گپ دور نمیشیم، اما هدف است که ما همین کسایی که داریم همین داشته‌های خود یک قدرشان رو بدانیم، احترامشان نکنیم و ایناست که ما هستیم. اگر این مجالس از کجا میشه سر کی نفر جمع کنیم ما شما جوانای ما الحمدلله فعالیت‌های خود دارن، اما برای ما شما آخرین کارهایی که میشه نمیست و بعد از اون تلویزیون ایمان است. برنامه فعال دکتر سبانازم پیش میبرن برزی که او اما مرکز اصلی کار تلویزیون ایمان است. برنامه‌شون روزهای سه شنبه اگه اشتباه نکنم از 4 تا 5 است یا 3 تا 4 است. و اخبار ما پرسان کرد که تلویزیون ایمان همین برنامه‌اش ما چطور بفهمیم. تلویزیون ایمان شما از طریق جادو دیده میتونید، از طریق اینترنت در خود وبسایتش که میرین iman-tv.com داود دیده میتونید ما را و همچنان از طریق ستلایت. یگانه تلویزیونی که امروز بخیل تلویزیون آویران در ستلایت است. 2 تلویزیون در ستلایت مانده. اگر از ما پرسان کنیم من مسئول مالی هستم، ما باور کنین اگر معجزه را میگن معجزه را ما به چشم خود میبینم. کمی تلویزیون که 5-6 هزار دلار خود چطور دوام مونده است و این پول از این ما میدیم. از کجا شما هستید؟ همین کسایی که گوش میکنن، کسایی که نامشون گرفته نمیشن، پس در اینجا یک خیر است. ما شما دیدیم بسیار کسا تلویزیون ها ساختن، کارا کردن، اما منحل شد رفت. اما این تلویزیونش یک خیر است. همین آزمانایی که دش میشنید، همین پروگرامایی که بر رمضان ترتیب میشه، همین قرآن های شریف که با ترجمه مانده میشه، در این بسیار زحمت کشیده میشه. اونم جوان گذشته آمد ارشاد خدای به حساب در دین دنیا موفق داشته باشه. اونمو که از تلویزیون یک روز دور باشه، تلویزیون چراغش گل چرا تمام مسائل تخنیکی ما را همو پیش میبره و برادر خوردش دیگه کس نیست. ما کل مشاهده هستیم دیگه. من این حق را بود که 5 دقیقه از تلویزیون ایمان گپ بزنم و کلتان جزء تلویزیون ایمان هستید. دروازه تلویزیون ایمان برای کلگی باز است. هر کس نظر نیک داره در چوکاتش میتونه به منبر باشه، عضو باشه، اعلان دارین، اگه بزنس دارین، اگه خودتان ندارین خوارم اینو وعده که دمیال تعهد کنن که اعلان برای ما میتن از من خود الحمدلله. که پروردگار یک منت بزرگی بر بنده خود میگذاره که میخوای که اهمیت دعا را و اهمیت این جایگاهی بزرگی که یک انسان در مقابل خداوند استاد میشه و دست دعا بلند میکنه برای بنده خود این بیان بسازه. و توجیه دومی است که البته این به خاطر است که در حدیث هم آمده است که رسول خدا صلی الله علیه وسلم میفرمایند که 3 کس است که دعوتش یا دعایش هرگز رد نمیشه. یکی کسی که روزه داره، یکی که کسی که در سفر است و یکی کسی که مظلوم است. یعنی این 3 دعای این افراد همیشه مورد اجابت پروردگار قرار میگیرند. چون این بسیار یک موضوع با اهم و منت پروردگار است در قبول دعای بنده ها. بی اساس این آیه در وسط آیات بحث روزه ذکر شده است. یعنی یک نفریتون منتظر نباشه خدای این داماد
تا این بریم یک چند دست لباس برسان، یعنی تعجله نکنه سر. یا مثلا روزا اومد خدای مثلا ما میخوایم که بعد از روزه فرض کنیم با بکشن برام پول و کشنش برابر به خدا. من روزه میگیرم دوام میکنم به شرطی که فوری پولش آماده شه. بنابراین در اجابت، در پذیرش اجابت دعا باید انسان عجله نباید بکنه. و سومین چهارمین نقطه‌ای که در قبول دعا است که یک نفر در دعا کردن خیلی کلمات سخت و سنگینی یاد نکنه، خیلی قلقله نکنه. مثلا نگه خدایا مثلا تو که کریم و ذات المنان و بسیار کلمات ثقیل یاد نکنه. بسیار با تضرع و با کلمات، اگر از خداوند چیزی میخواد به زبان ساده و روانی که دوست داره بخواد. بعضی مردم کلمات و الفاظ بسیار قلقله میکنن و میخوان با لغات بسیار سخت به اصطلاح مثل یک نفر اینا زبان عربی یاد گرفت و به جای از اینکه بگه مثلا نان پخته نشده گفت